سلام بینندگان عزیز، برنامه خبری و تحلیلی رادیو آزادی را من مومن احمدی پیشکش میکنم. امروز 19 فوریه است. نگاه به سرخط خبرهای برنامه. دولتمند خال فلکسرای معروف را با خواندن دعا و فلک در آرامگاه لوچابی دوشنبه دفن کردند. یک جمله فلکسرا گدایی هنرند. حکومت طالبان به نشست بین المللی دوحه که هدف آن بیرون کشیدن افغانستان از انزوا بود هیئتش را نفرستاد. دیگران را محکوم میکرد و حالا خودش حکم گرفت. رئیس سابق دادگاه ناحیه باباجان غفورов از آزادی محروم شد. با 5 سال محروم ساختن از آزادی، یعنی که گرفتن پاره با مبلغ انیخش تقریبا 3000 تومان. دولتمند خال هنرمند سرشناس و فلکسرای معروف تاجیک که شام 18 فوریه درگذشت در گورستان لوچابی دوشنبه به خاک سپرده شد. او 74 سال داشت و به گفته پیوندانش از بیماری سرطان رنج میکشید. نزدیکانش گفتند که او را برای طبابت به مسکو برده بودند و تنها 3 روز پیش به تاجیکستان برگشته بود. دوستان و هوادارانش از او فلکسرای ناتکرار نام بردند. همکارانم براد یوسفی و ارشاد سلیمانی در مراسم جنازه او شرکت کردند. در پاهیگی مرتبه دولتمند یک جمله فلکسرا گدایی هنرند. یک جمله فلکسرا گدایی هنرند. این مراسم وداع با دولتمند خال فلکسرای معروف تاجیک است که هم گریه داشت، هم دعا می کردند و هم فلک می سرودند. دولتمند خال شب 19 فوریه بر اثر بیماری سرطان جگر در 74 سالگی در دوشنبه درگذشت. مسکو رفت. اونجا یک 4 روز اونجا دیدنش که خیلی گفتن که جگر خیلی کسرش وزین تره. خیس اومد خیلی جا بعد به شفاخونه شنبه وردنش خراب بلو. ما روزی اول خطش بدم تا اخیره بگم دولتمند یکون جو درد میکنه، گفت نه نالوش هم نمیکنه، حس نمیکنه دیگه. دولتمند خال 74 سال پیش در داغستان شوراباد ختلان به دنیا آمد. در 13 سالگی در مرگ پدرش فلکسرایی را آغاز کرد که آن را تا صحنه‌های بزرگ هنری جهانی رساند. همین اصل بنیادی یا که فوندامنتی فلکی اعتراض یک انسان که مثلا به خاطر برآورده ساختن نیازاش با فلک دست به گریبان میشد، این توانست استاد دولتمند به سطح خیلی بلند رساند و به دوری‌های دور برد. در گذشت آوازخوان سرشناس را اهل ادب نه تنها فاجعه هنری آوازخوانی بلکه تلفات برای ترغیب ادبیات اصیل و شعر ناب می‌دانند. یکی از خصلت‌های ایجادی استاد همین بود که همیشه به شعر بلند رو می آورد و شعر واقعی را ترغیب میکرد. بخصوص در ترغیب اشعار جاویدانه مولانا، حافظ، سعدی از شاعران امروزه در ترغیب شعر استاد لایق شیرعلی سهم بسیار ارزنده دارد. در این مراسم از دولتمند خال به عنوان کسی یاد شد که با وسیله فلک در وحدت فرهنگی و تمدنی فارزبانها سهم چشمگیر دارد. بینندگان گرامی، گزارش پررد درباره مراسم جنازه دولتمند خال را در یوتیوب و سامانه رادیو آزادی تماشا کنید. نزدیکان و هواداران الکسی نوالنی مخالف ولادیمیر پوتین پرزیدنت روسیه که 16 فوریه در یکی از زندانهای منطقه ارکتیکی به هلاکت رسید میگویند مقامات جسد او را به نزدیکانش تسلیم نمیکنند. مقامات گفتند هنوز دلیل مرگ او را ثابت نکردند. به این دلیل جسد را تا انجام تشخیص نمیدهند. میرزانبی خالقزاده تفصیلات بیشتر دارد.
خبرگزاری مستقل میدیازان نوار دوربین‌های نظارتی را به دست آورده است که چگونه کاروان ماشین‌های پلیس شب بعد از مرگ الکسی ناولنی از زندان بیرون می‌شوند. این نوار شب 16 به 17 فوریه در شاهراه ثبت شده است که شهر لبیتنانگی و سلیخرد را در سیبیر به هم می‌پیوندد. مخالف سرسخت حکومت روسیه در لبیتنانگ شهری در حوزه مختار یامالو-ننیتس زندانی بود. سلیخرد جایی است که گویا جسد ناولنی را در سردخانه آنجا نگه می‌دارند. الکسی ناولنی رهبر زندانی مخالفان حکومت روسیه به گفته مقامات این کشور روز 16 فوریه درگذشت. با وجود درخواست‌های به تکرار جسد او را هنوز به پیوندانش ندادند. امروز در دوحه پایتخت قطر نشست دو روزه سازمان ملل متحد به حضور طالبان حاکمان اعتراف نشده افغانستان به انجام میرسد. در این نشست راههای تشویق طالبان به همکاری با جامعه جهانی ارزیابی شده، بر پایه آن خریطه راه برای بیرون کشیدن افغانستان از انزوای بین المللی تهیه خواهد شد. همکارم صفی الله ستونیکزای از بخش افغانستانی رادیو آزادی این موضوع را پیگیری کرده است. پیش از برنامه از او درباره این نشست تفصیلات پرسیدیم. نشست دوحه به میزبانی آنتونیو گوترش سرمنشی سازمان ملل متحد در مورد افغانستان در حال برگزاری است. این نشست روی رایزنی یا بحث در مورد افزایش تعامل منسجم و هماهنگ با افغانستان به رهبری حکومت طالبان هست و در مورد سه موضوع مشخص اشتراک کننده ها بحث و گفتگو می کنند که از جمله راه‌های پاسخ به نگرانی‌های امنیتی کشورهای منطقه، چگونگی تعامل با افغانستان به رهبری حکومت طالبان و همچنان راهکار یا پالیسی سیاسی برای افغانستان که همانا گزینش یک نماینده یا فرستادی ویژه خواهد بود. در این سه مورد مشخص در این جلسه بحث میشه. حدود 28 کشور و سازمان در این جلسه شرکت دارند بدون حضور طالبان. صرف نظر از اشتراک سازمان‌های بین المللی و کشورهای مختلف عالم، طالبان از شرکت در این نشست خودداری کردند. از صفی الله ستونیکزای پرسیدم که به حضور طالبان این نشست چی تأثیری خواهد داشت؟ عدم اشتراک طالبان در این جلسه خب در اول آجندای این جلسه و همچنان مجالسی که در نظر گرفته شده بود را غیر منظم کرد یا سردرگمی را به وجود آورد و در ضمن با یکی از شرکت کننده های این جلسه خانم محبوبه سراج که به نمایندگی از جامعه مدنی افغانستان اشتراک کرده بودند ما صحبت کردیم. اونها اظهار تأسف کردند که طالبان در این جلسه حضور نیافتند و گفتند که یگانه چانس و فرصت بود که ما می توانستیم در حضور نماینده های جامعه بین المللی و ملل متحد با طالبان رو در رو بنشینیم و از حقوق و مسائلی که مربوط زنان و حقوق بشر در افغانستان است با طالبان صحبت بکنیم و صدای خود را بلند بکنیم. سپس از همکارمان در بخش افغانستانی پرسیدم که خودی طالبان درباره شرکت نکردنشون در نشست دوحه چی گفتند؟ حکومت طالبان گفته که به خاطر اینکه به عنوان طرف اصلی در این جلسه به اونا دعوت دادن نشدند یا گویا به عنوان طرف اصلی از افغانستان اشتراک نکردند، بنان اونها اشتراک خود را مثمر نمیدانند و تلویحاً از اشتراک در این جلسه ابا ورزیدند و حضور ندارند در این جلسه. همچنان طالبان با تعیین یک فرستادی ویژه بر افغانستان مخالفت داشتند از اول تا کنون و گفتند که در کنار دفتر نمایندگی سازمان ملل در افغانستان دیگر نیاز به فرستادن یک نماینده ویژه به افغانستان نیست. این عوامل باعث شده که حکومت طالبان در این جلسه شرکت نکند.
تشکر همکارم صفی‌الله ستانیکزی از بخش افغانستانی رادیو آزادی بود که درباره نشست دوحه بدون طالبان صحبت میکرد. ادامه برنامه. رئیس دادگاه ناحیه جبار رسولوف در شمال تاجیکستان که با اتهام گرفتن رشوه در حجم کلان بازداشت شده بود به مهلت 5 سال روانه زندان شده است. نصرالله صدرالدین‌زاده سال 2023 با فرمان پرزیدنت تاجیکستان از وظیفه برکنار شده بود. آن زمان دلیل برکناری او را کرداری که خلاف شأن و شرف دادرس است نامیده بودند. فرزان محمدی در این باره تفصیلات بیشتر دارد. مسئولان دادگاه ولایت سوخت در نشست خبری جنبستی سال 2023 گفتند که یک سودیه یا دادرس بلند مقام ولایت با جرم رشوه‌ستانی زندانی شده است. سخن از نصرالله صدرالدین‌زاده رئیس همکنون سابق دادگاه ناحیه جبار رسولوف می رود. سودی اولیس محکوم کردن با ماده 319 قسم 3 با 5 سال محروم ساختن از زودی، یعنی که گرفتن پوره با مبلغ یعنی خش در 3000 دلار. قبلا مسئولان آژانسی ضد فساد در ولایت سوخت خبر داده بودند که در سال 2023 این یکی از نمایانترین حالات رشوه‌ستانی یک منصبداری بلند مقام است که به گرفتن 23000 دلار گمانبر می شود. در تابستان سال گذشته با تصدیق رسمی این حالت پرونده به دادگاه عالی رفته بود. ولی همکنون مسئولان دادگاه ولایت میگویند درباره جزئیات پرونده معلومات ندارند. اون شخص چی کردار صادر کرد، برای چی محکوم شده، حکمی ما به دسترس نیست. تنها میدونیم که همین خاراکتری کارپسیونی داشتن، حرکتاش بودن، هم از وظیفه آزاد شد، هم محکوم شد. کارمندان آژانسی ضد فساد در ولایت سوخت پس از 3 ماه بازداشت رئیس دادگاه جبار رسولوف قضیه را رسما شرح داده گفته بودند که نصرالله صدرالدین‌زاده ماه می بر اساس شکایت 2 صاحبکار و در وقت گرفتن پاره دستگیر شده است. این 2 صاحبکار به قاچاق و ساختکاری متهم می شدند و به گفته مسئولین آژانسی رئیس دادگاه برای کم کردن جزا از آنها پاره طلب کرده است. تا حال نزدیکان صدرالدین‌زاده در این باره چیزی نگفتند و نظر آنها به اتهام اعلان کرده مقامات معلوم نیست. نصرالله صدرالدین‌زاده در ماه فوریه سال 2020 به وظیفه رئیس دادگاه ناحیه جبار رسولوف تعیین شده بود. پیشتر در منصب معاون رئیس دادگاه ناحیه سپیتامین کار کرده است. در فرمان برکناریش از 23 می او به کردار گناهکار شده است که شأن و اعتبار سودیه را پست می‌زند. خبرنگاران تابستان سال گذشته در نشست مطبوعاتی رئیس دادگاه عالی تاجیکستان از شیر محمد شاهیان پرسیدند که دست به جنایت زدن دادرس‌ها بیانگر چیست؟ من فکر میکنم که صادر کردن جنایت از جانب سودیه‌ها این حالت بسیار تشویش آور است. این اساساً کمبودی رهبریت سودیاری است. هنگام انتخاب و جابجا کردن کادرها، نظارت کردن فعالیت کاری آنها، از مد نظر دور ماندن کردارهای غیر قانونی آنها. و همزمان افزود دست به جنایت زدن چند دادرس نمیتواند باور مردم را به قرار درست دادگاه ها کم کند. کارشناسان میگویند در نظام دادگاهی تاجیکستان عامل‌های فساد زیاد به نظر میرسد و این به قرارهای دادگاهی بی تاثیر نخواهد ماند. در بیشتر از 10 سال آخر زیاده از 30 دادرس را به گناه پس زدن شأن و اعتبار سودیه از کار راندند. مقامات هیچ وقت این عباره را شرح ندادند، اما بعضی از این دادرس‌ها به اتهام رشوه‌گیری محکوم شدند. در دادگاه‌های تاجیکستان 443 دادرس کار می‌کنند و همه آنها را رئیس جمهور تعیین و برکنار می‌کند. کمیسیون بین‌المللی حقوقشناسان می‌گوید معاش کمی دادرس‌ها در تاجیکستان زمینه را برای کروپسیا فراهم می‌کند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. حکومت تاجیکستان برای ادامه دادن ساختمان نیروگاه راغون 100 میلیون سامانی یا بیش از 9 میلیون دلار جدا کرده است. در قرار حکومت از روز 10 فوریه آمده است که 100 میلیون سامانی برای نیروگاه راغون از جریمه‌های شهری بخطر، درآمد سهمیه‌های دولتی و فایده‌های کارخانه‌های دولتی پرداخت خواهد شد. سپاس که تا پایان برنامه همراه ما بودید. در سامانه رادیو آزادی و صفحه های رادیو آزادی در فیسبوک، اینستاگرام، یوتیوب و تلگرام و تیک تاک و ایکس خبرهای نو را پیگیری کنید. تا برنامه های دیگر، خدا نگهدار.